This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 8. 1. کبوتران آزاد و خوشحال در آسمان آبی رنگ پرواز می کردند. 2. کبوتری اول برای برطرف کردن گرسنگی مقداری دانه برچید و بعد برای رفع خستگی روی درختی نشست. 3. کبوتران با نیروی کامل پرواز می کردند. 4. شکارچی با خود گفت این کبوترها بالاخره خسته می شوند. خوب است آنها را دنبال کنم. 5. کبوترها با عجله بال می زدند و برای رهایی خود تلاش می کردند. 6. یکی از کبوترها بندی را بر پای خود حس کرد و فوراً یاران عاقل و آگاه خود را صدا کرد. 7. همه کبوتران با هم متفق و موافق بودند. 8. درست این است که همیشه مواظب باشیم تا در تله گرفتار نشویم. 9. موش به محض اینکه طوقی و دوستانش را اسیر دید به سوی آنها پیش رفت. 10. اگر کبوتران کمی فکر می کردند اسیر نمی شدند.